گرفت. خب بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز یک شنبه هست، اول ماه اکتبر، و خیلی خوشحالم که این فرصت پیش ما آمد و به اصطلاح فرصت غنیمتی که بتونیم با آقای سرهنگ بهمن فرقانی صحبت کنیم. خیلی از شماها حتما ایشون رو دیدید در برنامه‌های مختلف و میشناسید. من این شانس رو نداشتم تا اینکه یکی از دوستان از کالیفرنیا تماس گرفت و به من گفتن که یک آقایی هست به نام فرقانی و چندین برنامه مختلف داشتن با تلویزیون‌های مختلف. بعد من تماس گرفتم، ایشون هم لطف کردن امروز که روز تعطیلشون هست، چون ازشون خواستم دوشنبه، گفتن کار میکنم، که صحبتی هم شد که واقعا خجالت برای مملکت داران، برای حاکمان ایران که ماها تو این سن و سال باید در کشورهای خارج کار کنیم، ولی افتخار میکنیم که کار میکنیم چون آزاد هستیم، کار میکنیم چون به اصطلاح فرزندانمون اینجا میتونن از نعمات آزادی استفاده کنن و زیر بار ظلم و ستم نباشن. سخن کوتاه، این که خوش آمد میگم به آقای بهمن فرقانی، سلام میکنم خدمتشون، ازشون خواهش میکنم خودشون رو معرفی کنن برای اونهایی که مثل من سعادت نداشتن با ایشون آشنا بشن. آقا خیلی خوش آمدید، باز هم از شما ممنونم که وقت خودتون رو روز شنبه در اختیار من و بینندگان گذاشتید. این شما و این هم شنوندگان و بینندگان تلویزیون مردم، بفرمایید آقای فرقانی. درود دارم خدمت جناب و بینندگان ارجمند مردم تیوی. من خوشحالم که میتونم هنوز کار کنم. اگر در مملکت خودم اجازه میدادن کار کنم اینجا نبودم الان، ولی متاسفانه به خاطر اختلاف عقیده‌ای که داشتیم با مسئولین اجازه کار به من ندادن و ناچار شدم که کشورم رو ترک کنم و در غربت به کار مشغول بشم، ولی افتخار میکنم که محتاج کسی نیستم و از بازوی خودم هزینه هم در میارم. عرض کنم خدمتتون، من فرهنگ بازنشسته بهمن فرقانی هستم. من در سال 1343 به دانشکده خلبانی ملحق شدم و دانشکده خلبانی در کمتر از 2 سال تموم کردم و با درجه ستوان دومی به خدمت نیروی هوایی شاهنشاهی در اومدم. در ابتدای خدمت به پایگاه مهرآباد مأمور شدم. در اونجا با هواپیماهای شناسایی RT-33 و RF-5 که هواپیماهای جاسوسی عکاسی بود مشغول پرواز شدم و در این حال شغل دومم معاون ایمنی پرواز پایگاه مهرآباد بود که در سال 71 به دانشگاه کالیفرنیای جنوبی USC اعزام شدم برای طی دوره Aerospace Safety Management و از اونجا هم به شیکاگو اعزام شدم برای طی دوره Jet Engine Accident Investigation کورس. بعد از بازگشت از این آموزش رسماً به عنوان متخصص بررسی سانحه در نیروی هوایی شاهنشاهی مشغول به کار شدم، در کنارش پروازهای شناساییم را هم انجام میدادم. حدود 7 سال در پایگاه مهرآباد بودم. در طی این سالها پروازهای شناسایی و بررسی سوانح رو ادامه دادم. در اون بعد از 7 سال به پایگاه شاهرخی منتقل شدم. 4 سال در اونجا بودم به عنوان معلم خلبان فانتوم و از اونجا به ستاد نیروی هوایی امنیت پرواز، ایمنی پرواز ستاد نیروی هوایی منتقل شدم و تا شروع انقلاب در ستاد نیروی هوایی مشغول به خدمت بودم. بعد از انقلاب
بعد از انقلاب حدود 3 ماه قبل از جنگ به عنوان جانشین فرمانده پایگاه 4 شکاری پایگاه وحدتی در دستور منتقل شدم. فرمانده پایگاه جناب سرهنگ تابشفر بودن و من جانشینشون بودم. تا اومدیم به خودمون به جنبیم با پایگاهی که از هم پاشیده بود و هیچ نظم و انضباطی نداشت شروع کردیم به کار و نظم دادن به کارها که عراق به پایگاه ما حمله کرد و جنگ شروع شد. 2 سال اول جنگ رو من در پایگاه 4 شکاری بودم و 3 ماه بعد از شروع به پایگاه وحدتی در دستور منتقل شدم به سکته قرمانده چهارم شکاری پایگاه وحدتی در دستور به خاطر استرس بی نهایت زیاد. ببخشید آقای فرغانی یکم اینجا صدا پیچش پیدا کرد، شما گفتید دوچار سکته قلبی شدید؟ من نه، سرهنگ تابشفر که فرمانده پایگاه. آها، عذر میخوام. خیلی ممنون، خوب شد که پرسیدم چون من اینجوری شنیدم یک کمی نگران شدم. در صورت شما... هنوز به اونجا نرسیدم. امیدوارم هیچ وقت نرسه. اینجوری که شما کار میکنید و فعالیت میکنید و تلاش دارید، مطمئنم که سالهای سال ما شما رو داریم و از نعمت وجود شما استفاده خواهیم کرد. خوشحالم که دوستان از آلمان به ما پیوستن، همشهری خوبم آقای آتیلا آریا و همشهری دیگه آقای اکبری اینجا هستن. اگر لطف کنن این برنامه رو با دوستانشون هم شیر کنن. امروز یکی از برنامه هایی داریم که من بهش افتخار میکنم، 25 سال این انجام میدم این کار رو، ولی آقای بهمن فرغانی میتونم بگم که یکی از بهترین مهمان های من هستن و من از این بابت افتخار میکنم و خوشحالم. ببخشید که حرفتون قطع کردم چون اونجا صدا یکم پژواک پیدا کرده بود، یکم نگران شدم تا شما صحبت از سکته قلب. نه به هر حال بعد از اینکه ایشون ناچار شد که کنار بره، من مسئولیت همه چی به گردن من افتاد و شاهد ماجراهایی بودم که واقعا هر کدومش کتابی میتونه باشه. در طول این مدت خدمت من مهمترین سوانح هوایی نیروهای ایران رو مسئول طراحی بودم که از جمله سانحه هواپیمای جامبو جت نیروهای ایران در مادرید که من به مادرید سفر کردم، 1 ماه در مادرید بودم و بعد به امریکا اومدم برای ادامه بررسی‌هاش. سانحه سقوط هواپیمای 330 که حامل ببخشید اون سانحه مادرید چه سالی بود؟ قبل از انقلاب بود. آها، یعنی اون زمان شاه بود. بله بله بله. سانحه 330 که حامل سران ارتش بودن، سفیر فکوری، فلاحی و عده دیگه از سران ارتش بود که بسیار ماجرای پیچیده ای داشت و بعد از اون ماجرای تلاش امریکایی ها برای نجات گروگان ها در طبس، من مجددا سرپرست تیم بودم و ماجرای سقوط هواپیمای وزیر خارجه الجزایر، من مجددا سرپرست تیم بودم که به الجزایر هم سفر کردم و با رئیس جمهور الجزایر ملاقات کردم. آقای فرغانی ببخشید، من از طریق اون هواپیمای 330 اگه اشتباه نکنم هرکولس، چون من خودم چتباز بودم توی هوابرد شیراز، برای که ماها پنیک نکنیم و نترسیم و موقع پرش پس نریم، به همون میگفتن که این هواپیما یکی از امن‌ترین و بهترین هواپیماست به چند دلیل. اولا خیلی بزرگه، بعد 4 تا موتور داره، 4 تا پروانه ملخ داره هرچی، و امکان نداره مثلا 4 تاش با هم از کار بیفته. خیلی فکر کنم تنها هواپیمایی هم بود که دنده عقب داشت، برای اینکه جاهایی که میرفت، چون دیدیم تو فرودگاه ماشینا رو، دوستان اگه توجه کنید هواپیما رو یک ماشین های مخصوص میاد میره اون زیر با چرخ جلوشون میکشنشون این ور اون ور، ولی هواپیمای 330 به خاطر عملیات نظامی اینها مجبور بوده که دنده عقب داشته باشه و اینها.
من اون پرواز به خصوص رو میخوام اگه لطف کنید امروز زیر ذره‌بین بذارید، 330 که گویا چند تا از فرمانده ها داخلش بودن و مخصوصا یه آقایی به نام فرخ الیاسی، نمیدونم میشناسین شما ایشون رو یا نه، در مورد این سانحه یا تصادف یا سبتاژ، سبتاژ نمیدونم در به خرابکاری مثلا میشه، اینو بیشتر برای ما باز کنید، بعد من به دوستان خواهم گفت و لینک برنامه های شما رو هم میذارم که شما به غیر از اینکه حدود 50 ساعت مصاحبه داشتید با آقای حمزه پور اگه اشتباه نکنم، نه؟ علیرضا حمزه‌ای، چون ما اینجا دکتر حمزه پور داریم من اشتباه کردم، علیرضا حمزه‌ای دوستان در برنامه تاریخ شفاهی در یوتیوب هست، ولی من لینکاشو برای شما دوستان میذارم، اونا رو هم پیدا کنید. آقای فرقانی لطف کردن و به من شما اجازه میدن که از طریق فیسبوکشون که با همین اسم و خیلی ساده است، فکر کنم تنها اسم ایرانیه که ما نمیتونیم عوضی بنویسیمش، بهمن فرقانی، من زیر تصویرم اسم ایشون رو نوشتم که با درجه سرهنگی، که اینم یک مایه خجالتی باشه برای جمهوری اسلامی که ایشون باید با درجه تیمسار و سرتیپ و اینها بازنشست میشد، ولی اینها به همه ظلم کردن، گاهی وقتا باعث افتخار ماست که جزء مظلومین این ظالمان باشید. زبان سرخ سر سبز میدهد دقیقا همین زبان سرخ هم خیلی در بیشتر ها دارم ایجاد کرده. یه مقداری باز کنید، باز کنید این ماجرای 330 و چرا همون موقع بحث انگیز بوده و هم الان در موردش دارن صحبت میکنن. یه سوالی هم من دارم، در تمام دنیا میبینیم که مردم دنیا، اونایی که عقل دارن، معمولا خاتمه جنگ رو یاد بود میذارن. شما میخندی، منم بله، چرا در ایران اینها آغاز جنگ رو به اصطلاح جشن میگیرن یا مموریال برقرار میکنن؟ کدوم کارشون منطقیه که این یکی منطقی باشه؟ داستان شطور گفت من چه چیزی مثل همه کسه. بله خب من ساکت میشم، شما ما رو ببرید آشنا کنید با این پرواز 330 هرکولس و سانحه‌ای که براش اتفاق افتاد. این هواپیما به اهواز میره و در اهواز سران ارتش، سرتیپ فکوری و بقیه که در ستاد پشتیبانی عملیات هوایی در اهواز بودن، اینها در برگشتن که هوا تاریک داشته می شده سوار این هواپیما بشن. و اینجا یه نکته هم بگم، یکی از دوستان و همکاره های من به اسم مهرزاد مستربان سرگرد ببخشید، اونو سرگرد مهرزاد مستشاری بود که در این مرکز پشتیبانی کار میکرد، ماموریتش تموم شده بود. وقتی که این هواپیما صبح میشینه اونجا، این میاد که با این هواپیما برگرده تهران، ولی تیمسار فکوری که میشناختیشون رو بهش میگه که صبر کن، عصری با هم برمیگردیم. اینو از پای هواپیما برمیگردونه و با اون هواپیمایی که سانحه دید برمیگردیشون در این سانحه کشته شد. اگر فکوری ندیده بود این آدم زنده میموند. ولی یه بازی سرنوشت و اینجا تو اول ماجرا آدم میبینه. اینها سوار این هواپیما میشن، هواپیما در تاریکی شب بلند میشه. اول بگم ارنجمنت کرو فلایت انجینیر این هواپیما بیشتر از 10,000 ساعت روی این هواپیما پرواز داشت. خلبان و کمک خلبان حدود 300 یا 400 ساعت پرواز داشتن. یعنی در واقع حاکم توی کابین هواپیما این آقای فلایت انجینیر بوده به خاطر تجربه زیادی که داشت و شناختی که مهندس پرواز. یعنی اونجا سلسله مراتب کاری به درجه نداره، کاری به سابقه داره، سینیوریتی. سینیوریتی خلبان فرمانده خلبانه، ولی به خاطر این تجربه زیادی که مهندس پرواز داشته، یکی از عوامل مهم به این سانحه بود که حالا بعدا تشریح میکنم. بسیار ممنون. بلند میشن از اهواز،
میان به طرف تهران، این خلبان و کمک خلبان از صبح زود مسیرهای متعددی رو رفته بودن، در واقع خسته بودن، چون ما قانونی داریم در برخواد که بعد از 8 ساعت کار باید 8 ساعت استراحت داشته باشیم. خیلی بیشتر از 8 ساعت برخواد کرده بودن. میان در طرف مهرآباد، از نزدیک مهرآباد که من بدام است که اکو داره، اکو میشنرم. اجازه بدیم من این میکروفون شما رو یکم دور کنم از الان صحبت کنیم؟ بله، الان خوب شد. بسیار. میان برای نشستن در مهرآباد، در ارتفاع بالا بودن، شروع میکنن به خلبان دست گازهای موتور رو میکشه عقب که شروع کنه به کم کردن ارتفاع. برابر گفته خلبان وقتی که موتورها رو میکشه عقب، یک صدای شبیه انفجار میشنوه. دوباره برگرد کنیم. اجازه بدین من امتحان کنیم. به گفته خلبان صدای انفجاری شنیده میشه و برق هواپیما میره. به تاریکی مطلق و سکوت مطلق در کابین فرما میشه. در این لحظه این مهندس پرواز چراغ قوه‌شو در میاره و نشان دهنده های دور موتور رو نگاه میکنه، میبینه هر چهار تا صفر نشون میدن. ایشون با اون همه تجربه 10,000 ساعت پروازش، باز هم سوادش قد نداده بود که این نشان دهنده های موتور، دور موتور هیچ وقت صفر نمیشن مگر اینکه برق بهشون نرسه. فقط در یک شرایط صفر نشون میدن که برق بهشون نرسه. در بقیه موارد اگه موتور هم خاموش شده باشه، یه دوری بالای 12% نشون میدن، چون ملخ ها با فشار هوا میچرخن. ایشون وقتی میبینه 4 تا موتور صفر نشون میده، میزنه تو سرش، میگه وای کارمون تمومه، موتور هر 4 موتورمون رفت. در حالی که در هواپیمای 330 امکان پذیر نیست، که چون هر موتور به تنهایی خودش مستقله، تمام سیستماش جداست. شما نکته جالبی رو گفتید، حتی اگه موتورها همه خاموش شده باشن، باز اون سرعتی که داره و اون بادی که اون بالا هست، این پروانه ها رو میچرخونه، ولی این متوجه نشده. نه دور نشون میده. اوکی. تنها کافی بود که سویچ برق هواپیما رو از روی جنراتور بذارن روی باتری، برق همه چی بر میگشت و همه چی عادی میشد، میتونستن بیان بشینن. ولی طبق اون، ما تمام مصاحبه ها رو با خلبان و کرو همه ضبط کردیم، طبق گفته خودشون این کار رو نکردن. حتی موتورها رو جلو، دست گازها رو جلو ندادن ببینن که موتورها کار میکنه یا نه. فقط بنابه اتکایی که به مهندس پرواز داشتن، به قول توی امریکایی میگن که they took it as granted، و شروع میکنن برای فرود اضطراری تو بیابون. در شب تاریک در بیابون شروع میکنن اقدامات لازم برای نشستن اضطراری انجام بدن. هواپیما کاملا سالم میشینه تو بیابون، ولی یه مقدار که میاد جلو بر میخوره به یک سری قنات که سر راش بوده، و چرخ راست هواپیما میره روی خاکریز قنات، هواپیما به طرف چپ متمایل میشه، بال چپ میگیره به زمین، بال میشکنه، بالم پر بنزین بوده و آتش سوزی مهیبی شروع میشه. و اون کسایی که تونستن در لحظه اول از هواپیما خارج بشن زنده میمونن، و بقیه در اثر ابتدا در اثر دود زیاد خفه میشن و بعد میسوزن. 70 نفر مسافر و کرو این هواپیما داشت. از 70 نفر 19 نفر زنده موندن، که خلبان و کمک خلبان جزو کسایی بودن که زنده موندن، و ماجرا از اینجا آغاز میشه. بعد در
اولین ساعت روز بعد. آقای فرغانی ببخشید من یه سوال برام پیش اومد، اجازه بفرمایید دوستان هم بگیم که معمولا هواپیماها تانک بنزینشون یا باک بنزینشون توی بالهاشون هست، حالا نمیدونم دلیلش چیه، خب بالاخره دیزاینش اینجوریه و برای خنک موندن لابد هست اینا، و این ماجرایی که شما توضیح دادید این به اصطلاح اون دست کنترل رو خواستن چیز کنن یه دفعه اینجوری شد، میخواین شما که به اصطلاح سانه ها رو بررسی میکنید میخواد بگید این شروع یه سبتاژ بوده، دستکاری و خرابکاری، یا این ممکنه برای هر هواپیمای اتفاق بیفته و این کم تجربی با وجودی که این همه ساعت به اصطلاح این مهندس پرواز چیز داشته ولی کم تجربگی یا هول شدن رو از اولش بی سوادی در واقع بی سواری باید اسمشو گذاشت. پرواز تجربه پروازی عملی زیاده ولی کتاب رو نخونده بوده. اگر کتاب رو خونده بود میدونست که بعد فقط وقتی که فرق مرده اینها صفت بیدن مسئله حل بود، ولی این مسئله یادش نمیاد یا ندیده بوده تو کتاب. به حال هواپیما سالم میشینه بعد این خاکریز قنات باعث میشه که این عده بمیرن و ماجرا از اینجا شروع میشه که روز بعد ما با یه تیم متخصصین در محل سانحه بودیم و طبق اولین کاری هم کردیم با خلبان مصاحبه کردیم و ایشون قسم میخورد که انفجاری شنیده و هر چهار تا موتور رفته. ما اومدیم گفتیم خب فرض کنیم این حقیقت داشته باشه، کجای این هواپیما ما میتونیم یه بمب بذاریم که هر چهار تا موتور با هم از کار در یه لحظه از کار بیفته؟ چنین چیزی امکان پذیر نبود، یعنی شما باید چهار تا بمب در چهار نقطه بدنه هواپیما بذارین که هر چهار تا با هم منفجر بشه، که هر چهار که اصلا چنین چیزی از نظر فنی هم امکان پذیر نبود. بعد اومدیم موتورها رو بررسی کردیم، موتورهای 330 توربو جت در واقع دور توربین حدود 13,000 دور در دقیقه میچرخه، ملخ حدود 1200 دور در دقیقه میچرخه. این برای اینکه این اختلاف دوران رو ران بکنن یه جعبه دنده طراحی کردن و برای اینکه این جعبه دنده اگر موتور خاموش شد و ملخ هنوز داره میچرخه خورد نشه، یه سیستمی مثل کلاچ اتوماتیک گذاشتن براش، یعنی به محض اینکه توربین هواپیما از کار بیفته این کلاچ دیسینگیج میشه و ملخ رو و جعبه دنده رو از توربین جدا میکنه که صدمه نبینه جعبه دنده. هر چهار موتور هواپیما کلاچش اینگیج بود، یعنی نشون میده که تا آخرین لحظه ای که رو زمین بوده این موتورها کار میکردن. تأخیر بله. یه نفر داره تلفن میکنه متاسفانه. شما راجع به سانه هواپیما بیشتر از ما میدونید، ولی من اینجا دیدم که یعنی شنیدم وقتی یه اتفاقی میفته کارخونه سازنده هم به اصطلاح درگیر میشه. حالا ما میدونیم که چون ایران با آمریکا مشکل داشت و اینها، حالا بعدش آیا اینا هیچ وقت مثلا مایل بودن که بفهمن چرا این هواپیما، چون این هواپیمایی که هنوز هم در خیلی از جای دنیا در خیلی از ارتشا و اینها استفاده میشه، هیچ وقت از طرف ایران؟ بله بله، قبل از انقلاب رسم همین بود که نماینده کارخونه هم میمد در بررسی ها شرکت میکرد، ولی بعد از انقلاب تمام ارتباطات
با شرکت های آمریکایی حرف شده بود این فرصت رو دیگه نداشتیم که از نماینده کارخانه کمک بگیریم، اینکه نرخ خودمون دقیقی بودیم. بفرمایید. بله، پس معلوم شد که این هواپیماها کلاچا درگیر بوده، انگیج بوده، همه چی تا اینجا درست کار میکنه. در این دلیل علمی برای این بود که از چارتا موتور تا لحظه آخر تا که ملخاب زنی میگرفته و از کار افتاده کار میکردن. احتمالا چرخش اون ملخا هم وقتی مثلا به زمین خوردن خم شدن و شکستنش دال بر این بوده که اینجوری نبوده که اون مهندس پرواز میگفته همه وایستادن، چون همه اگه وایستاده باشن وقتی میخوره مثلا یکی دو تاش سالم میمونه، ولی وقتی که میچرخه اینا کج و موج میشن، درست میگم؟ بله، ولی هر فاصله این ضربه هایی که ملخ به زمین میزنه یه فرمولی داره که محاسبه میکنیم و دوباره موتور رو در لحظه برخورد به زمین نشون میده در طور تحلیلی، و اون هم تایید کرد که ملخات آخرین لحظه داشتن میچرخیدن و دوری حدود آیدل که گذاشته بود موتورها رو داشتن، یعنی همه چی با هم میخوند، ولی خلبان همچنان اصرار داشت که خرابکاری بوده و بمبگذاری بوده. ما یک تیم متخصص تروریسم و خرابکاری رو هم دعوت کردیم، اومدن همه جای بدنه هواپیما رو سانتیمتر سانتیمتر بازدید کردن، هیچکدوم هر نوع ماده منفجری بعد از اینکه منفجر میشه یه آثاری از خودش باقی میذاره، رسیدو میگن. بله بله، حتی کسی که اسلحه مثلا شلیک میکنه روی دستش اون بارود یا دودش یا بوی بارود مون. آقای فرانی، شما این سلسله مراتب توی ارتش نیرو هوایی اینها، این خلبانه نمیگفته که من باید صبر کنم تا گروه تحقیقات بیاد، اونایی که شغلشون اینه بالاتر از من هستن اونا صحبت کنن؟ این همون موقع به قول معروف برید و دوخت و گفت که این خلبان با یک اشتباه احمقانه باعث شده بود که یه دستران مملکت از بین بره. خب مسلمه که این خلبان نمیخواد گناه این مرگا رو به گردن بگیره، در تلاش میکنه که بندازه یک گردن کسی دیگه مثل انفجار رو بندازه. حالا اسم این خلبان یه بار دیگه لطف کنید بگی. اسمشون اجازه بدیم نگم. خب معلوم میشه دیگه، تو تصادف بوده و اینها نوشته میشه، ولی میخواستم دوستان بدونن که یک خلبان احمق داشتیم به این نام. ببخشید، بفرمایید. من نمیخوام که کلمه احمق لغت بهتری پیدا نمیکنم. به نظر من اصلا کلمه احمق بد نیست. ای کاش همه ما متوجه میشدیم تو بعضی رشته ها احمق هستیم، نادان هستیم، و بریم خودمون رو قوی کنیم به جای اینکه فکر کنیم این کلمه حماقت و احمق و اینا بده و ازش دور بشیم تا جایی که باعث بشه یاد نگیریم. خب بفرمایید. خلبان گفت که این ما با دلایل علمی ثابت کردیم که این هر چهار تا موتور کار میکرده و کافی بود که این خلبان رو سویچ برق رو بزنن روی باتری و همه چیز نرمال بشه بیاد بشینه، ولی خلبان هنوز اصرار داشت که بمبگذاری بوده، خرابکاری بوده. و بعد یکی از افراد تیم من اومد به من گفتش که این سازمان‌های اطلاعاتی و اینها دارن روی این مسئله بررسی میکنن که احتمالا خلبان راست میگه و آقای فرغانی داره با این، اونا میگفتن مجاهدین این کار کردن، آقای فرغانی هم داره با مجاهدین همکاری میکنه و میخواد این مسئله رو لاپوشونی بکنه، انفجار نبود. من در گزارشم به خاطر اینکه خودم رو حفاظت بکنم پیشنهاد کردم که ولی خلبان... یکی از کشورهای بیطرف درخواست بشه که تیمی بفرستن و این سانحه رو بدون اینکه از اطلاعاتی که ما به دست آوردیم بهشون بدن مستقلا بررسی بکنن و نتیجه رو به ما بدن.
که خوشبختانه قبول کردن و یه تیمی از پاکستان به سرپرستی یه جنرال خلبان آمد و این سانحه رو بررسی کرد و دقیقا همون نکاتی رو که ما پیدا کرده بودیم عین گزارش ما تطبیق میکرد با گزارش اونها. ولی هنوزم که هنوزه خلبان، این آقای خلبان تو این میدیا تو فیسبوک و اینستاگرام و اینا هنوز داره میگه که بمبگذاری بوده و آقای فلانی داستان رو لاپوشونی کرده. نه من ساکت شدم. ایشون بدون هیچ دلیل علمی، بدون هیچ مدرک و سندی این ادعا رو میکنه فقط به خاطر اینکه اون گناه خودش رو، اشتباه خودش رو بپوشونه یا جبران بکنه که جبران کردنی نیست. من هیچ وقت گرایشی به مجاهدین نداشتم و مخالف مجاهدین بودم. تحقیقات ثابت شد که اون چی که ما نوشتیم تو گزارشمون حقیقت داشته و پرونده بسته شد، ولی خلبان هنوز پرونده رو نبسته. حالا جالب اینجاست که بعد از این که اون تیم پاکستانی اومدن و نظر ما رو تایید کردن، حاکم شرع پایگاه میخواست آقای خلبان رو به اعدام محکوم بکنه. گفتش که این اشتباهش باعث شده که یه دستران مملکت کشته شدن، باید ایشون اعدام بشه. که من دیگه به هر حال میخواستم ایشون رو اعدام کنم. من آقای حاکم شهر رو برداشتم بردم توی سیمولیتور 330، به اون مربی سیمولیتور گفتم که یه پرواز شب با بدترین هوا، توربولانس و اینا به ما بده که این آقای، چون من میگفتم خلبان هم انسان، اشتباه کرده، درست عمدی نبوده. این آقای حاکم شهر رو برداشتم بردم توی سیمولیتور، یک پرواز بدجور با رعد و برق و نمیدونم توربولانس و اینا بهش دادیم که واقعا از وحشت داشت قالب توهین میکرد این آقای حاکمی شهر، که بعد از اون از حکم اعدام به اصطلاح صرف نظر کرد. من جان این خلبان رو نجات دادم، ولی ایشون هنوز داره توی میدیا راجع به من سخن پراکنی میکنه. بی‌معرفت بودن و قدر ناشناس بودن شما باید یه جوری نشون بده، به جایی که از شما تشکر کنه. من خودم زمان حکومت نظامی تو هواپرد شیراز بودم وقتی انقلاب شد و اینها، این ماجرایی که هر کسی میخواست بره یک کسی رو بگیره و اعدام کنه و اینها، من و دوستانی که شیرازی بودیم، یادم آقای کاظم آتشی، رفتیم میگفتیم که بابا این یه سرهنگ اینجوری بوده. یادم اون موقع سروان محمدی بود، اصفهانی بود، که چند بارم من رو تنبیه کرده بود که تو خیابون به اصطلاح با مردم اونجوری که باید حسابشون رو میرسیدم نرسیدم. ولی با همه اینا الان که شما گفتید یادم اومد که من رفتم شهادت دادم که این اینجور و اینها و مون تو ارتش، ولی بیچاره بعد تو جنگ شنیدم که به درجه سرهنگی هم رسیده بود ولی پاهاشو تو جنگ از دست داده بود، سروان محمدی که بعد شده بود سرهنگ. این ماجرای 330 رو اگه اجازه بدید یه وقت دیگه بیشتر، وقتی که دوستان سوالاتشون رو به اصطلاح بپرسن، شما برای ما باز کنید. ولی داستان این ماجرای به اصطلاح وقتی یه سانحه اتفاق میفته، الان شما مثلا میگید حاکم شهر، خب حاکم شهری که همه عمرش با یه کتاب بوده، تازه اون کتاب هم نخونده، اون کتاب هم یه ملای دیگه‌ای براش تعبیر و تفسیر کرده و باورای خودش رو کرده توی مغز خالی، این
این چجوری میمده تصمیم میگرفته که حالا هم حتی همین خلبانی که شما هم قبول دارید به اصطلاح هول شده یا مقصر بوده یا اشتباه هر چی، چون عمدن که نکرده، کسی که نمیاد خودش سوار هواپیما هست عمدن هواپیما رو بزنه اینجوری بعد مطمئن باشه که خودش و کمک خلبان مثلا زنده میمونن، ولی این همه آدم شما گفتید بیش از 100 نفر اونجا از بین رفتن و فقط 19 نفر سالم موندن. من فکرم 170 نفر بودن از 70 نفر. اوکی. الان اوضاع و احوال ارتش ایران چیه؟ میدونیم که توی دوره انقلاب با همه که میگفتن ما آمریکا معامله نمی کنیم، واقعا گندش بالا اومد که چه معاملاتی انجام میدادن. آقای ریگان که اینقدر تبلیغات کرد که من اگه بیام چنین چنان، حتی ترامپ وقتی صحبت میکنه من به دوستان میگم آقا شما که میگید این میخواد زمان ریگان رو بیاره، برید ببینید زمان ریگان چه اتفاقی افتاد. از اون اسلحه‌ای که بین اسرائیل و آمریکا و ایران و رفسنجانی و اینها تا ماجراهای دیگه. الان اوضاع نیرو هوایی و از لحاظ چی میگید شما به اصطلاح این تعداد هواپیمایی که دارن، چون ما الان میبینیم جاهای دیگه رسیدن به F-35، البته هیچ کس صحبت از F-22 نمی کنه، F-22 نمی کنه، چون آمریکا اصلا مایل نیست اینو به کسی بفروشه، ولی مثلا همه F-35 هفته پیش یا دو هفته پیش یکیش افتاد و اصلا تیکاش این برمور پیدا کردن. الان شما ارتش ایران رو یا اون قسمتی که خودتون خدمت کردید، نیروی هوایی رو چجوری به اصطلاح میبینید و تو چه قدرتی، تو چه توانی هستن اینا؟ من چند روز پیش با یکی از دوستان داشتم عکسایی که آلبوم همو نگاه میکردیم، من یه عکس دارم که پای F4 انداختم، تازه شروع کردم پرواز با F4. من خودم حدود 300 ساعت با این هواپیما F4 پرواز داشتم. خود این هواپیما هم کتاب که چک کرده بودم، اونم هواپیما هم 300 ساعت پرواز، یعنی هواپیما ما اینا بود، ما هم جوان با تجربه و اینها. الان همون هواپیما بعد از 44 سال هنوز داره همون هواپیما برخورد میکنه. هر چند وقت به چند وقت هم میشنم که دانهی میدن. بله، اجازه بدید من اون خاطراتی که خودم از چتر بازی و هوا بود دارم، اونجا یادمه مثلا برای چترا میگفتن اینقدر ساعت یا اینقدر به اصطلاح پرش، یعنی یک عمری دارن، یه تاریخ مصرفی دارن، ولی اینجوری که شما میگید اینا دارن هواپیمایی را استفاده میکنن که تاریخ مصرفشون گذشته، مدلاش اصلا 50 سال برای که الان نیروهایی هست بیشتر از 50 سال عمرشون، یعنی یکی از درسایی که ما در دانشگاهی خستگی فلز، شما یه فلز رو خم و راست بکنی خم و راست بکنی، بعد از یه تعداد خم و راست کردن میشکنه. هواپیما تو هوا وقت پرواز میکنه فشارهای مختلفی که وارد میشه، بال مثل پرنده بال پایین بالا میره و خستگی فلز ایجاد میکنه. الان دارن به قول خودمون کنل لایت میکنه، یعنی یه قطعه از این هوا برم دارن دارن چهار تا هواپیما یه هواپیما درست میکنن که بتونه پرواز کنه، مثل جانکیاردا 7 بیجار درست میکنن. در رابطه با این عمر فلزات بذارید من به دوستان بگم، اگر متوجه شده بودید مثلا قبلا یخچال میساختن 30 سال 50 سال، ولی الان حتی خود اینها رفتن ماشینایی هم که میسازن یه جوری میسازن که این ماشین بعد از 5 سال زنگ بزنه، بعد از 10 سال شما مجبور بشی یه ماشین نو بخری. البته دلیل اقتصادی داره، دوستانی که گله میکنن اگه اینجوری نباشه آمریکا میشه مثل اروپا و مثل ایران و اینها، بیکاری و به اصطلاح هر کی پول در میاره فوری میره پسندازی چیزی میکنه و وضع بیکاری و اقتصاد و اینها خراب میشه. ولی الان لازم دونستم که آقای فرغانی راجع به هواپیما و خستگی فلزات گفتن، من یادم افتاد خستگی فلزات رو ببینید دوستان، وقت سوار هواپیما هستید خودتون از این پنجره ها بیرون رو نگاه کنید، میبینید که به اصطلاح هواپیما چجوری این بالش بالا و پایین میشه و تا حدی که آدم یکم وحشت میکنه و میترسه.
این داستان هواپیمای 330 و اینی که حالا خلبانه اصرار که این بوده و شما و گروه تحقیق پاکستان ثابت کردید یا به نتیجه رسیدید از لحاظ آزمایشگاه و علمی که درسش رو خونده بودید که این اشتباه بوده، آخرش چی شد؟ بالاخره به کجا رسید؟ و آخرش که خلبان رو تحقیق ارتباطی کردن، جایی نرسید که، یعنی جایی ندارم برسه. معمولا بررسی سانحه دو هدف داره، یکی اینکه بفهمن که چرا این اتفاق افتاده، دوم اینکه از تکرارش در آینده جلوگیری بکنن. این همیشه بررسی سانحه این دو هدف رو داره. قسمت دوم بیشتر مهمه که از تکرارش پیشگیری بشه. آقای فرمانی، شما راجع به اون ماجرای طبس هم صحبت کردیم. من یادم وقتی ما تو ایران بودیم اینا با آب و تاب نشون دادن که بله خداوند همون جوری که داستان فیل، سوره فیل چیه؟ بله، اونا رو فرستاد، برای اینها هم شن فرستاد. اون چی بود؟ اون که میگفتن پشت ماجرا روسیه بوده فهمیده و اینها و این، یه مقدار هم دربارت اون صحبت کنیم. این هم باز هم بیمه اصلا ملت شایعه هست، میرونیم دنبال حقایق نیستیم، شایعه رو بیشتر علاقه داریم بهش تا حقایق. داستان اینطوری بود که این گروه دلتا فورس به سرکتی سرهنگ بکویت، چارلز بکویت مأموریت داشتن که بیان به گروگان ها رو نجات بدن و این بسیار سرنوشت ساز بود در سرنوشت سیاسی آمریکا که اگر موفق شدن کارتر مجددا انتخاب شد و یه جوری هم جمهوری اسلامی این گروگان ها رو نگر داشت انقدر تا ریگان انتخاب شد بعد آزادشون کرد. ولی ماجرا اینطوری بود که این کلونل بکویتس با 8 تا هلیکوپتر از ناو نیمیتس در اقیانوس هند بلند می شدن و هفته ها روی این هلیکوپتر کار کرده بودن، قطعاتش رو عوض کرده بودن، نو گذاشته بودن که هیچ اشکالی پیش نیاد. برای اینکه این ماموریت رو انجام بده کلونل بکویتس 8 تا هلیکوپتر لازم داشت که کمانده ها و گروگان ها رو بتونه جا بده توش. از ناو که بلند میشن یکی از هلیکوپترها اشکال الکتریکی پیدا میکنه، برمیگرده تو ناو میچینه. مینیمم 6 تا هلیکوپتر لازم داشتن برای این ماموریت. وقتی میان به طرف چیز نزدیک باف که میرسن یکی از هلیکوپترها ملخش ترک میخوره و مجبور میشه که فرود اجباری بکنه و کمانده هایی که منتو بودن میان به سوار هلیکوپتر بعدی میشن. اینا میان در کویر طبس که اونجا یه باند خاکی بود که قبلا در زمان قبل از انقلاب یه مانور مشترک با امریکا داشتیم، از اون باند استفاده کرده بودن، آشنایی داشتن با اون باند. ضمن این که اون قسمت از خاک ایران تقریبا پوشش رادار نداشت و آمریکایی‌ها با نقاط ضعف رادار ایران آشنا بودن، از اون نقاط کور رادار استفاده کردن در اونجا. چرا نداشت رادار اونجا؟ ما به اندازه کافی رادار نداشتیم که همه خاک ایران رو پوشش بدیم. برای همینم 7 آواکس خریده بودیم که از چون خاک دور تا دور ایران کوهستانیه و کوها جلوی امواج رادار رو میگیرن و بهترین راهش همون آواکس بود که از بالا میدید، که 7 آواکس خریده بودیم که آقایون کنسل کردن نامه این رادار رو کنسل شد. اجازه بدید برای دوستان بگیم که الان ماهواره این مشکلات رو حل کرده، ولی اون زمانی که شما صحبت میکنی کوه و اینها یه موانعی بود. چون خود من باز تو ارتش کرمانشاه که خدمت میکردم یک دستگاهایی بود که 50 تا تلفن رو این ور با 50 تا تلفن اون ور وصل میکرد اون زمان، ولی اگه کوهی تپهی بین ما بود این آنتنا هم دیگر رو نمی دیدن و نمی تونستن بفرستن. هم باید رادار لاین آف ساید هست، خط مستقیم می بینیم. بله بله، ما در همه مأموریت جنگی خط پایین پرواز می کردیم که دوها بفرستن هم باید رادار رو جلوش بگیرن که دیده نشیم. اینا میان در کویر طبس از در ضمن از فرودگاه مسیره 4 تا 330 قبلا بلند شده بودن، اومده بودن در اون کویر طبس
اونجا نگه دادن که اینا حاوی بنزین بودن برای هلیکوپترها. وقتی که میشینن این بسیار رو میکنن یه اتوبوس داشته از طرف میومده به طرف شهر دیگه، اینا اتوبوس رو متوقف میکنن کامندوها و مسافرات رو پیاده میکنن کنار جاده، میشونن دست به سر میشوننشون. و یکی از هلیکوپترها بلند میشه بیاد کنار 330 بشینه که ازش بنزین بگیره. این باد ملخ هلیکوپتر گرد و خاک و شن زیادی رو بلند میکنه به طوری که دید خلبان رو کور میکنه و ملخ هلیکوپتر میگیره به بال 330 و هلیکوپتر و 330 منفجر میشن. و چون پر از بنزین هم بوده شعله ها تا فرسنگ ها دیده می شده. در همین اثنا یک تانکر بنزین که باز از طبس داشته می اومده تو نور چراغ می بینه که یه در رو کنار جاده نشوندن دست به سر و یه دم با تفنگ بالا سرشون وایسادن. راننده تانکر فکر می کنه که دزدا جاده رو بستن دارن مردم رو لخت کنن. پیاده میشه از تانکر، میپره پایین تو تاریکی شب، فرار میکنه میره به طرف تبر. یه مقدار که میره یه ماشین دیگه داشته میومده و از تبر بهش میگه نرو، دزدا جاده رو بستن دارن مردم رو لخ میکنن. سوار اون ماشین میشه، برمیگرده میره تبر، به سپاه پاسداران تبر میگه که دزدا جاده رو بستن دارن مردم رو لخ میکنن. بعد آقای منتظر قائم فرمانده سپاه تبس با 4 تا پاسدار رو یه جیب بلند میشن میان به طرف محل واقعه. در این ضمن آقای بکویت که الان 5 تا هلیکوپتر براش مونده بود دیگه قادر نبود ماموریت رو انجام بده و ضمناً شعله های آتیش هم از فرسنگ ها دیده میشد، احتمال لو رفتن ماموریت بود، با کارتر تماس میگیره و کارتر دستور لغو ماموریت رو میده. ولی اگر این اتفاق نمی افتاد اینها قرار بود که بعد از بنزینگیری بلندشن بیان در گرمسار، کویر گرمسار اونجا بشینن و کماندوها با موتورسیکلت می اومدن تو شهر. از قبل هم یه چند جایی رو تو شهر یه تعدادی آدم گذاشته بودن، می اومدن دور سفارت، خودشون ماسک داشتن، گاز بیهوش کننده مینداختن، پاسدارای دور سفارت رو بیهوش میکردن و همزمان هلیکوپترها از گرمسار بلند میشدن میمدن تو امجدیه میشستن، گروگانا رو از سفارت میبردن تو امجدیه، سوار هلیکوپتر میکردن، هلیکوپترها میرفتن منظریه قم. ما یه فرودگاه اینجا داشتیم که برای تمرین بمباران استفاده میکردیم، اونجا میشستن و همزمان با این یک هواپیمای 341 با اسکورت F-14 ها می اومد در منظریه میشست، گروگان ها رو سوار 341 میکردن و هلیکوپتر ها رو منفجر میکردن و میرفتن. به احتمال زیاد احتمال موفقیت زیاد بود چون هلیکوپتر ها هم پرچم ایران زده بودن و اون روزها هم اگر خاطرتون باشه اینقدر اوضاع به هم ریخته بود که احتمال موفقیتشون زیاد بود. من فیلمی ندیدم ولی اون چی که الان خدمتون عرض کردم بر اساس اسنادی که تو این هلیکوپترها به دست آوردیم، چون خلبانا معمولا مسیری رو که میخوان برن روی نقشه میکشن و اون نقشه رو باریک میبرن میذارن روی کلیپ بوردی که روی زانشون هست، ما همین نقشه مسیر رو همه رو پیدا کردیم. و بعدها هم خود این کلنل بکویتس یک کتابی نوشت که این تمام این داستان رو تعریف کرد که ما مطابقت کردیم، دیدیم با اون چه که ما به دست آوردیم تطبیق میکرد. داستانی که در اینجا دوباره شایع سازی هست
یه عده از دوستان میگن که چون امریکا از این فرودگاه استفاده میکرده برای رسوندن کمک به مجاهدین افغان، روسا اومدن اینو زدن، در حالی که اصلا اون زمانی که این اتفاق افتاد اصلا شوروی افغانستان رو اشغال نکرده بود، اصلا مسئله کمک اصلا مجاهدینی وجود نداشتن که امریکا باید کمک بکنه، ولی شایعات میگید که این کلا هم خطا بوده و هم اشکالاتی که اونجا به خاطرش شن صحرا بودن و شن بودن و خراب شدن یه اینجوری شدن. دقیقاً. بسیار ممنونم. یکی از دوستان ما یه سوالی داره، اگه شما اجازه بدید من این رو بخونم. آقای پتیک نوشته که از سرهنگ فرغانی هم سوال کنید راجع به این هواپیما که آقای فرخ الیاس میگه اول اشتباهی شلیک پدافند سپاه بوده، ولی امروز طبق گفتگوش میگه که با کارشناس سانحه آقای فریدون علی مازندرانی یا فریدون علی مازندرانی اشتباه خلبان را دلیل سقوط دانست. بذارید من بنویسم اسم این چی بوده، پشت پرده سقوط F-14 یا همون تامکت 60-62. شما در این ماجرا هم به اصطلاح من جناب مازندرانی یکی از خلبانان بسیار خوب و با سواد F-14 هستند. من در این زمان در نیروهای دیگه نبودم وقتی این اتفاق افتاد. از اونهایی که رنگ عوض کردن و به آخوندها خدمت کردن به جای اینکه به مردم ایران خدمت کنن. یکی از اشتباهات شاه این بود که همون بیچاره‌ای هم که جلوی تیر وایسادن با شجاعت گفتن که ما قسم خوردیم به تاج و تخت، در صورتی که باید قسم می‌خوردن که به مردم ایران خدمت کنن، ارتش ایران بود. این اشتباه بود. شما یه مقداری در مورد این دوستان صحبت کنید که به اصطلاح به یه نوعی بتونیم ازشون تشکر کنیم. برای اینجا رسمه میگن خیلی خیلی من از خدمتتون thank you for your service. اینو شما بگید اسامی رو که گفتید، مثلا الان آقای مازندرانی گفتید شما یکی از اونایی بوده که به اصطلاح وارد هستن، ولی یه نفر بود من یه ویدیوی دیدم گفتم شما اسمش رو گفتید این به شدت اسم رنگ عوض کرده بود و اینا. جالب اینه که حتی اونم شکایت داشت از محسن رضایی شکایت میکرد که اینا تو همه چیز دخالت میکردن. شما لطف کنید یه مقدار در رابطه با همکارانتون. متاسفانه ما در یا خوشبختانه در یک سنی هستیم که هر روز یکی از همنظرانمون رو دست میدیم، ولی در دو روز گذشته 3 نفر از همدوره‌ها و همنظران رو دست دادن. یکی سرکو علی صابونچی که در ونکوور زندگی میکرد، ایشون در اوایل جنگ جزو اون اولین گروههایی بودن که اولین هواپیماهایی که به عراق حمله کردن، علی صابونچی یکی از اونها بود که روز اول سپتامبر به پاک عراق رفت و هدفها رو کوبید و بعدها مورد بیمهری وارد شد و ناچار شد که مملکت ترک کنه و رفت ونکوور. در ونکوور زندگی میکرد و دستانه بود 4 ماه پیش سرطان پانکراس مبتلا شد و من رفتم دیدنش و پریروز آسمانی شد. سرطان لوزالمعده اگه اشتباه نکنم. خیلی کشنده است. بله. یاد ایشون گرامی باشه.
یکی دیگه از همداران پرویز خسروی، سرنگ پرویز خسروی که اولین فرمانده طایفه بندر عباس بعد از انقلاب، ایشون هم به بیماری سرطان فوت کرد. نظر آخر سرتیپ شد، سرتیپ که محمود زهرابی که من با باید ایشون اختلاف بسیاری داشتم، به قول خودشون خوب شده بودن، تغییر شخصیت داده بودن، ریش بلندی داده بودن، در حال اون هم خدماتی کرده. ولی البته من با شما شوخی کردم، گفتم یه نقطه کم داره. من با عقاید کم بودن، ولی ایشون هم از طرف، هر سه نفر از طرف هم در روز. خب ما ممنونیم، تشکر میکنیم از تمام کسانی که با خدمت کردن به ایران و ایرانی. مخصوصا یادمون باشه اینایی که رفتن برای ارتش، دوستان همه جوان بودن، یعنی با یک شوق و ذوق. و من یادمه سرهنگ احمدی بود اونجا که فامیلش فرنود احمدی بود، این به من میگه که شما تو ارتش بمون، چون اینا رو ریکروت میکردن مخصوصا تو هوا برد اینها. من به شوخی بهش گفتم من نمیخوام 30 سال ساعت 5 صبح بیدار شم، یعنی باید یه آدمایی باشن که واقعا از خود گذشتگی داشتن، بعد با اون نقل و انتقالا، با اون ساعتهای کار و اینها از فامیلشون به اصطلاح حتی میگذشتن برای که خدمت کنیم. من به نوبه خودم از شما ممنونم به خاطر سرویستون، به خاطر خدمتی که انجام دادید، و امیدوارم یه روزی از شماها قدردانی بشه. همین که دوستانی که الان این برنامه رو میبینن روی صفحه فیسبوک شما لطف کنن، اونها هم نظراتشون رو بگن. به نظر من شماها همین که دارید امروز کار میکنید با این سن و سال، نشون داده که محتاج کسی نیستید، دستتون رو به سوی کسی دراز نمیکنید. چون اگه میخواستین این کارو انجام بدید، چه کسی بهتر از اینایی که الان در به اصطلاح بعد در حکومت هستن و نشستن، پولم پشت دستشونه، ولی شماها اون آبرو و شرف و حیثیت کاری رو ترجیح دادید به درماندگی و گدایی از اینها. ما به شما افتخار میکنیم. خیلی ممنونم، من ساکت میشم. اگه شما صحبتی دارید باز بفرمایید، ولی ازتون میخوام یه قولی بگیرم که وقتی من بیشتر تحقیق کنم درباره این سانه‌ها و سانهات دیگه و بتونم به اصطلاح سوالات بیشتری داشته باشم، شما باز هم لطف کنید و مهمان تلویزیون مردم باشید و با دوستان ما هم صحبتی داشته باشید. امروز چون ما از قبل به اصطلاح اعلام نکردیم و خودتون میدونید من در سفر بودم، دیشب ساعت 9 شب رسیدم، برنامه‌های بعدی رو از قبل اعلام می‌کنیم. بعضی از دوستان حتی ممکنه بگن که من می‌خوام مثلا اگه آقای فرقانی اجازه بده بیان به صورت یه گفت و شنودی باشه، شما این قول رو لطف کنید به ما بدید. ممنونم، من ساکت میشم. شما اگر صحبتی دارید در خاتمه این برنامه کوتاه، لطف کنید به دوستان بیننده و شنونده، مخصوصا جوانانی که الان در حکومت ایران، در ایران هستند و زندگی میکنن، با اونها یه صحبت کوتاهی داشته باشید، تا چون میدونیم اونها زیر بمباران تبلیغاتی هستن که جمهوری اسلامی میگه. همین هواپیما اینها رو من میگم حتما اینا فردا یک جایی میان میگن نگاه کن طبق این آیه اصلا هواپیما رو حضرت محمد ساخته. خب کسی که با اولاق سوار میشه میره کرات دیگر براش هواپیما ساختن و اینها خیلی ساده باید بود. شما حرفتون به جوانها چیه؟ من آدمی هستم که من 19 سالگی اومدم تو ایران و اینقدر داستانهای شاهنامه و پهلوانی و اینها خونده بودم که فکر میکردم که آدم باید به حقیقت بچسبه و اگر داره حقیقت میگه باید پاش وایسه به هر قیمتی که شده. به همین دلیل من بهای زیادی پرداختم برای گفتن حقیقت، ولی پشیمون نیستم چون پیش وجدان خودم راحتم که
اون چیزی گفتم حقیقت بوده و حتی بعضی اوقات تو بعضی از سوانه سنگیترین دوست خودم رو مسئول دونستم و رفاقت رو در کارم دخالت ندادم. حتی تو از نشستگی هم این ترتیب بود که در یک سانه خور من برنامه نیرو هوایی رو که دوست منم بود مسئول شناختم که از دادستانی انقلاب گفتن که اشخاص رو به نام معرفی کنین. من این شخص رو به نام معرفی کردم، فرمانده این روای مسئول این سانه هست و باعث شد که من رو خونه نشین کردن یک سال، اجازه نداشتم برم سر کار و چون ایشون دوست صمیمی آقای خامنه ای بود بالاخره به من پیغام دادن که بیا این گزارش رو پس بگیر، 4 سال وابسته نظامی به سوئیس میفرستیم. من گفتم من فقط حقیقت رو نوشتم، از حقیقتم بر نمیگردم، هیچ چیزی هم نمیتونه منو بگردم. بالاخره با امضای خود آقای خامنه ای من بازنشست شدم و حتی از یک سال قبل بازنشست کردم، یک سال حقوقم هم مجبور شدم پس بدم. باهایی بود که برای ایستادگی در برابر حقیقت پرداختم و توصیه منم همینه، حقیقت رو آدم باید بگه به هر قیمتی که هست. یاد گرفتم که چون همیشه فکر کردم شغل معلمی سخته و از همون جوانی بچه ها و اینا دشمنشون هستن چون نمیدونن، ولی شغل شما شغل خیلی سختی بوده چون بعضی وقتها برای گفتن حقیقت مجبور بودید حتی همکاران خودتون رو به اصطلاح معرفی کنید چون مسئول بودن، اونها اشتباه کرده بودن حالا یا سهواً یا عمداً. من بازم از شما ممنونم، امیدوارم در برنامه آینده شما رو بتونیم داشته باشیم و زمان بیشتری. خیلی ممنون که با ما بودید. ممنونم از شما، خیلی ممنون که با ما بودید. دوستان عزیز اگر سوالی دارید از آقای بهمن فرقانی یا شما هم به نوبه خودتون میخوان که یک تشکر خیلی ساده ولی صادقانه از ایشون داشته باشید، به صفحه فیسبوک ایشون مراجعه کنید، بروید ویزیت کنید ببینید صفحهشون رو. خیلی ساده، همین بهمن فرقانی، حتی درجهشون هم ننوشتن اونجا. یعنی این انسان اینقدر down to earth و خاکی هست که میگه من احتیاجی ندارم و منم بهشون قبل از برنامه گفتم عطر آن است که خود بگوین نه دیگران بگویند. و میبینیم که الان دیگران چقدر سعی میکنن اینا همدیگر رو ببرن بالا و این برانور، بعد میبینیم یکی دو روز بعدش گندش بالا میاد و نشون میدن که اینها همه دروغگو بودن. از اون به اصطلاح مدارک دکترای قلابی گرفته تا حتی این مدارک دینیشون زیر سوال میره. اما من خیلی ممنونم، بعد از ظهر یک شنبه زیبایی داشته باشید، با امید اینکه باز هم با شما باشید. لطفاً مرسی.